از این غذاهای محلی ساده و سریع کم پیدا میشه. با اکوکوک همراه باشید. 4-5 تا بادمجون رو پوست بگیرید. حلقه حلقه برش بزنید. با آب بشورید. داخل یه ظرف بچینید. نمک بپاشید و 10 دقیقه بذارید کنار تا عرق کنه. با دست فشار بدید و آبشو بگیرید تا تلخیش گرفته بشه. داخل تابه روغن بریزید. بادمجون ها رو بچینید. مقداری زردچوبه بریزید. بعد برگردونید تا طرف دیگرش هم سرخ بشه. سه تا تخم مرغ رو داخل یک کاسه بشکنید و هم بزنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. روی بادمجونای سرخ شده بریزید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. نصف قاشق چای خوری دارچین، فلفل سیاه و نمک اضافه کنید و درشو بذارید تا خودشو بگیره. ورقه بادمجون گیلانیمون آماده است. کنار برنج، خیار محلی، فلفل تازه و ماست محلی سرو کنید که حسابی میچسبه. عاشق طعم لذیذ و محشرش میشی. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.